حوری عزیزم کجا رفتی؟ گوشیتم که خاموشه. خواهش میکنم، من نگرانتم. منو ببخش جمال، منو ببخشون. به خاطر اون قیصر لعنتیه که اینقدر نگران شدی. حوری تو کجایی؟ من بیرون خونتون وایسادم، ولی نگهبانتون میگه تو خونه ای و نمیخوای منو ببینی. به دروغ گفته جمال، دروغ گفته. سه ساعت بیرون خونتون وایسادم، منتظرتم. دلم بد جوری داره شور میزنه. میگم نکنه یه وقت بعد از عقد نظرت عوض شده باشه و پشیمون شده باشی. باشه، میتونم معنی سکوتتو درک کنم. من دارم میرم. اصلا چجوری فکر کردی که میذارم راحت بری جمال؟ مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد، لطفاً. اونایی که انداختنت زندان دستور دادن آزادت کنی. میدونی دستورشون چقدر اهمیت داره؟ حتما خودت دیگه فهمیدی. برات بهتره که دیگه دورو برای این خونه پیدات نشه. من این پرونده رو میذارم به حساب اولین آخرین اشتباه تو همینجا میبندمش. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. The number you have dialed is not responding at the moment. Please try later. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. چی شده؟ ای وای من، چه اتفاقی افتاده؟ خدای من، چه بلایی سر این پسر من؟ چه اتفاقی افتاده؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.